گفت عروسم بهم گفته تو اگه سرطان داری حتما یک گناه کبیره کردی که دوچار همچین بیماری هستی و من 6 ماه که شیمی درمانی نمیرم و خوب میدونم که 3 ماه دیگه میمیرم. گفت ماهاست شبا یه لیوان آب برنج دم کشیده میخورم، بس که همکارام سرکار صدام کردن لاغر مردنی، میخوام چاق بشم. یه سری آدم تو زندگی همه ما هستن که احساس میکنن میتونن آزادانه نظرشون رو حتی در رابطه با شخصی ترین مسائل زندگی ما بیان کنن بدون اینکه حتی لحظه‌ای به عواقب حرفاشون فکر کنن. آدم هایی که اصلا براشون مهم نیست تو آسیب ببینی، بمیری، نابود شی به خاطر یک کلمه بی فکری که از دهنشون در میاد. چقدر ما زندانبانان قسی القلب زندان شرم همیم، برای اینکه یاد نگرفتیم، برای اینکه هرگز میدونید هرگز فکر نکردیم که کلمات میتونن آدم بکشن.